عاشق ترین مرد آدم بود که بهشت را به لبخند حوا فروخت. حوا که بغض کند حتی خدا هم اگر سیب بیاورد چیزی جز آغوش آدم آرامش نمی کند. خوش به حالت آدم، خودت بودی و حوایت، وگرنه هوای تو هم هوایی می شد. و خوش به حالت هوا که تنها هوای زمین تو بودی، وگرنه آدم هوای هواهایی دیگر داشت. دیگر نه آدم آن آدم بود و نه حوا آن حوا. وقتی سایه ها بوی انسانیت نمی دهند، همان بهتر که سایه‌ای بالای سرت نباشد. اینجا برای حوا بودن آدم کم است. چه صادقانه حوا شدی و چه ریاکارانه آدمی. هیچ کس نفهمید. شاید شیطان عاشق حوا شده بود که به آدم سجده نکرد. بیا جهانی دیگر آغاز کنیم. من آدم، تو حوا. عشق بورزیم و دوستدار هم باشیم.